خیلی خوش اومدید به یه بخش دیگه از آموزش رقص آذربایجانی. امروز میخواییم که چند حرکات دست اصلیش و یه پای خیلی خیلی اصلی و اساسیش رو با هم کار کنیم. بریم که شروع کنیم. بچه توی رقص آذربایجانی ما حرکات دست متنوعی داریم که من 5 تا از حرکات اصلیش رو بهتون میگم. اول که باید توجه داشته باشید، خب خیلی صاف وایسید، همه رو تو ویدیو اول توضیح دادم، از اینجا میتونید روی لینک کلیک کنید و ببینید که نحوه ایستادنمون به چه شکل باید باشه. اول حرکت دست به این شکله که شما دستاتون رو صاف باز میکنید، توی خط شونه باید باشه، کف دست ها رو به بیرون باشه. اوایل یه ذره کف دستتون کشیده میشه چون وقتی میخواید صاف صاف نگه دارید یه ذره کشیده میشه، ولی به مرور زمان که تمرین کنید دیگه وقتی این دست رو باز میکنید صاف وای میسته، دستام هم بسته است و به این شکله و دست دیگه هم همینطور. دومین حرکتش به چه شکله؟ نمیخوام ترتیب بذارم و حتما اولی اینه دومی اینه، یکی دیگه از در واقع فیگورای دستش، یکی دیگه از فیگورای دستش که باز خیلی دیدید اینه که من دقیقا توی همین حالت دست یه دست رو کامل میارم بالای سرم، در واقع کف دست رو به بیرون و اینجا هم کف دستم رو به سقفه. دقت میکنید؟ همین حرکت صاف رو به یه ال تبدیل میکنم. این ال میتونه اینجا باشه، میتونه بیاد پایین و سمتش عوض بشه. از پهلو هم اگر ببینید اینه، دستم اینجا نیست. اوکی؟ توی حالا هر حرکتی یه چیزی که خیلی مهمه، یه نکته‌ای که خیلی مهمه وقتی دستتون رو باز میکنید و یه دست رو به بالاست، اکثرا نگاه ما به سمت دستیه که بازه، نه رو به بالا، به سمت دستی که به طرفین بازه. حالا این دست من بالاست، نگاه من به این سمت موقعی که میرخصم. حالا یه جایی شاید روبرو رو نگاه کنم، ولی وقتی میخوام تعویض بکنم و روی اون حرکت مکس داشته باشم، نگاه هم به سمت دستی که به پهلو بازه. پس این نکته رو فراموش نکنید. اوکی؟ حالا بریم سراغ سومین حرکت. اون به چه شکله؟ اولی شد این، دومی همین آوردم بالا ال شد، سومی هم دقیقا همین دستی که رو به بالاست رو میارم میشکنم پشت سرم. دقت میکنید؟ یه ذره باید خب دست طبیعتاً باز بشه به پهلو که من بتونم اینو کامل تا پشت سر، یعنی چی؟ این قسمت سر من یه برآمدگی داره، پشت گوش اگه 3 تا انگشت بذارید یه برآمدگیه، من این 4 تا انگشت رو دقیقا قرار میدم اونجا، مچ من و کف دست من رو به سقفه. دقت میکنید؟ نه اینجوریه، نه اینجوریه، نه اینجوریه، کنار گوشه، انگشت ها رو به پایین، مچ دست، کف دست رو به بالا، هر 4 تا انگشت میره روی این استخونی که پشت سرمه و دست به این شکله. اینجا هم وقتی میخوام فیگوری انجام بدم باز نگاه هم به این سمته، باز میشه از همینجا حرکت عوض میشه، دوباره باز میشه از همینجا حرکت عوض میشه. هر چقدر شما صافتر و اون نکاتی که میگم رو رعایت بکنید، انقدر رقصتون خوب و اصولی دیده میشه. توی رقص آذربایجانی نباید خیلی بالا پایین بپرید، بیشتر تمرکز و حرکات ما از کمر به پایینه. من نمیام زانو رو خیلی بشکنم و خیلی بالا پایین بپرم. مهم اینه که شما در جا باشی و در عین در جا بودن حرکات رو سفت و محکم و صحیح اجرا بکنی. اوکی؟ بریم سراغ فیگوره. بریم سراغ حرکت دست چهارممون. این حرکات دستی که بهتون دارم الان میگم رو قراره که بعداً توی موزیک با حرکات‌های مختلف پیاده کنیم، پس نگران نباشید. شما فقط اون حرکت یاپشترما رو که اکثرا بلدید
روی اون تمرکز بکنید و بیاید این دستایی که هست رو هر کدوم رو با یه ریتم آروم هی تکرار بکنید. بذارید که این دستا خوب تو ذهنتون بمونه. من آخر ویدیو هم همین کار رو براتون میکنم. دست بعدی که قراره انجام بدیم دیگه از این قسمت و این قسمت برداشته میشه میاد پایین. ما یه حرکاتی داریم که دستمون میاد جلوی بدنمون توی رقص آذربایجانی. چی کار میکنیم وقتی که این دست قراره جلو بیاد؟ چه اصولی رو باید رعایت بکنیم؟ ببینید، من اگه بیام انگشتام رو به هم بچسبونم به این شکل، دستم رو از بالای سینه اگر قرار باشه میارم زیر سینه و یه مقدار باز میکنم رو به جلو. موقعی که باز میکنم قرار نیست که آرنجم هم کامل باز بشه. دقت میکنید؟ به این شکله. پس نه دست من چسبیده به سینه است، نه بالای سینه است، پایین سینه رو در نظر میگیرم و یه مقدار رو به جلو و مچم هم نمیشکنه رو به داخل، صاف صاف در راستای ساعدمه، دقیقا به این شکل. حالا من یه فیگوری دارم که دقیقا این دستم که جلوی بدنمه وای میسته و دست دیگرم میاد و گودی کمرم رو پر میکنه. این فیگور میبینید؟ دوباره بخوام اینو عوضش بکنم، دقیقا توی این راستا حرکت رو عوض میکنم، انگار دارم یه نیم دایره با دستم میکشم و میام فیگور رو عوض میکنم، جا به جاش میکنم. همین فیگور دستی که دارید میبینید کف دستم رو به منه، من میتونم اینو رو به بیرونم انجامش بدم. یعنی این دست میتونه رو به بیرون هم به این شکل به چرخه، دوباره میتونه باز بشه و به این شکل در بیاد. مهم اینه که وقتی دستم پشت بدنمه گودی کمرم رو پر کنه، پشت دستم هم بچسبه به گودی کمرم. خب حرکت بعدی، در واقع آخرین حرکتی که میخوام بگم بهتون، بازی دستم میره پشت کمر و دست دیگه‌ام قراره به صورت ایست رو به من، رو به جلو باشه به این شکل. اما برای اینکه مخاطب بتونه بدن من رو ببینه، من 10 درجه دستم رو میکشم رو به بغل. حالا توی این فیگور، توی این حرکت دست میتونه دقیقا رو به جلو باشه، دست میتونه رو به بالا بره، ولی اکثرا رو به جلو شما شاید ببینید. رو به بالا هم ما حرکت رو داریم که اینجا این تک دست میتونه هم به داخل به چرخه، هم به بیرون، هم به داخل هم به بیرون. در واقع این حرکت رو من میتونم 2 دستی هم انجام بدم، رو به بالای هر دو و رو به داخل، رو به بالا، رو به داخل. اوکی؟ بعد از این همه فیگورهای دستی که میبینید در واقع رو پایه این حرکات سوار میشه و ترکیب میشه. مثلا یه دست میاد جلو، یه دست به پهلوه، یا هر دوتا رو به بیرونه، یا مثلا یه دستم میاد بالا و ترکیب میشه، باز میشه، میره بالا، ترکیب میشه، باز میشه. بعد از این ترکیب بین این حرکاته. پس این ویدیو رو خیلی خوب یاد بگیرید، حرکات رو خیلی خوب تمرین کنید. سرشونه قراره خسته بشه، اشکالی نداره، ولی وقتی میتونید یه حرکت رو خوب تمرین بکنید و خوب یاد بگیرید که روی اون حرکت مقاومت کنید، بدنتون بنا به اون حرکت سازگار میشه. اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده خیلی ممنون میشم که یه لایک حتما بزنید که دوستای بیشتری بتونن ویدیو من رو نگاه بکنن. بریم سراغ فیگور پا. قبل از اینکه حرکت پا رو شروع کنیم، شما به هم بگید که آیا دوست دارید تمامی این رقصایی که یاد دادم رو جدا بیام و روی یک موزیک فقط هی تکرار کنم و تمرین کنم که شما هم هی با من موزیک رو بذارید تمرین کنید، یا اینکه نه همینایی که میذارم براتون اوکیه. اگه ویدیوی تمرینی بیشتر میخواید حتما برای من تو قسمت کامنت ها بنویسید. ما یک حرکت پا داریم به اسم یریش. یریش یا یرمخ در واقع راه رفتن میشه به زبان آذربایجانی. من میخوام یریش رو بهتون نشون بدم به این شکله که ما میگیم پاشنه پنجه پنجه، پاشنه پنجه پنجه، دوباره پاشنه پنجه پنجه، پاشنه پنجه پنجه.
خب این حرکت خیلی حرکت مهم و قشنگیه و اکثرا هم تو خیلی از رقص‌های آذربایجانی میبینید، ولی نکات خیلی مهمی که باید رعایت بکنید به این شکله که استارت حرکت من از پاشنه است. شما پا رو به اندازه استاندارد بدن خودتون باز میکنید. یعنی چی؟ شما اگه بخواید حالت استاندارد پا رو بدونید، اینه که پا رو پوینت کنید، بذارید رو به جلو، بدون اینکه نه وزنی جا به جا کرده باشید نه پاتون رو کشیده باشید. پس در واقع شما میخواید انگاری قدم برداری، پا تو باز میکنید تا جایی که کشیده میشه. این فاصله بین پاهای من اندازه پای استاندارد شماست. دقیقا همینجا ببینید، اگه پنجه رو تبدیل به پاشنه بکنید، این فاصله اندازه پای شماست. پس نه جلو نه عقب. من پاشنه رو که زمین گذاشتم، بلا فاصله میرم رو پنجه. چرا؟ چون اگه بخوام کف پا رو بذارم بعد بیام رو پنجه، خیلی بدنم بالا پایین میشه موقع رقصیدن. گفتیم که تو رقص آذربایجانی خیلی نباید بالا پایین شی، طبیعیه یه بالا پایین شدنی هست، ولی تمامی راههایی که این حرکت اضافی رو از ما میگیره رو سعی میکنیم رعایت بکنیم. پس اینجا حرکت اول رو میذارم، میگم پاشنه، ببینید پنجه، سری میام رو پنجه، میگم پاشنه، سری میام رو پنجه، پنجه پنجه پاشنه. چیزی که اینجا مهمه، نکته دوم اینه که من پاشنه رو که گذاشتم و بلا فاصله جا به جا کردم، فاصله قدم های بعدی من باید اندازه فاصله قدم اولم باشه. به این شکل نباشه که شما خمشید بیاید جلو، اینو بزرگ بردارید، بعد بیاید اینجا کوچولو کوچولو گام بردارید. نه، فاصله ها به یه اندازه است. میگم پاشنه پنجه که سری جا به جا میشم روش، پنجه پنجه، دوباره میچرخم، پاشنه پنجه پنجه. حالا نکته سومی که باز اینجا خیلی مهمه اینه که زانوی من شکسته نمیشه، زانوی من صافه صافه، همش، هم پای راستم که پاشنه گذاشتم میاد رو پنجه، هم گامای دیگم که داره پنجه و پنجه رو بر میداره و دوباره تبدیل به پاشنه میشه. نمیام موقعی که حرکت میکنم بگم پاشنه پنجه پنجه، پاشنه پنجه پنجه. پس تا جایی که ممکنه قراره صاف صاف باشه. حالا موقعی که میخوام برقصم، اکثرا اینو دایره وار میزنن و حرکت میکنن، ولی از اونجایی که کادر من کوچولوه، شما سعی کنید تو خونه به صورت دایره وار اینو تمرین کنید. من سعی میکنم از اینجا یه استارت بزنم و برم صاف ایستادم، میگم پاشنه پنجه پنجه، پاشنه پنجه پنجه. ببینید قد من خیلی بالا پایین نمیشه، به خاطر اینه که من زانومو نمیشکنم، اینجوری نمیشم. این اتفاق نیفته، فکر کنم باید یه ویدیو اشتباهات رایج در رقص آذربایجانی هم درست کنم. اگر دوست دارید حتما برام کامنت بذارید که این کار رو بکنم، اون اشتباهات اونجا یه جا ببینید که سعی کنید اینو موقع رقصیدن انجام ندید. خب حالا چرا گفتم این حرکت یه حرکت پایه‌ایه؟ به خاطر اینکه شما همه دست‌هایی که یاد گرفتید رو میتونید روی این حرکت پیاده بکنید.
بچه اینم از این ویدیو، امیدوارم که دوست داشته باشید. اگر دوست داشتید لایک کردن شما واقعا خیلی به من کمک میکنه که دوستای بیشتری ویدیو رو ببینن، و همینطور میتونید از اون فلش پایینی ویدیو رو شیر کنید مستقیم با دوستاتون. مرسی که همراه منید. تا ویدیو بعدی. یاشیاسوس وارولاسوس ساولاسوس.